متلاطم است امروز ضربان قلب کوچک به جهان ما. خدایا چه قوی مونده کن. Asi 200 kilometrů od nás jsou hranice Iránu. Zrovna tak asi 200 kilometrů za Irákem je tam směrem asi Dubaj. Zase Saudská Arábie a zhruba asi 500 až 600 kilometrů je Omán. Když to vezmeme tamhle po tak tady je zhruba 1500 kilometrů Irán a za Iránem pobřeží za Bandar Abbasem je už Pakistán. بشناس دیوها را پس چهره‌های خندان، همه برق حیله در چشم، همه گرگ تیز دندان. بشناس زهرا را به میان جام زرین، به دروغ چهره‌ها ننگ، به فریب بشناس اگر که طرف است، بشناس این زمان را، بشناس و بار دیگر تو بساز این جهان را. بشناس اگر که طرف است، بشناس. روشن‌ترین آینه، ای بهترین ترانه، ای تکیه گاه گریه ام، گریه بی بهانه ام. ابریشم نوازشی، باران خوب قصه ها، ای از تبار عاطفه دریای تلخ غصه ها. روشن‌تر از ستاره‌ای در شام تاره، بی کسی گل می‌دهد در دست تو، شاخه سبز اطلسی. من از حضور سبز تو با بوی گل همخانه‌ام، با من بگو از غصه بگذار سر بر شانه‌ام. ای مادرم آینه‌ام، سر تا به پا می‌خواهمم، در هر شکفتن هر خزان چون یک غزل می‌خوانم. ای مادرم آینه‌ام، سر تا به پا می‌خواهمم، در هر شکفتن هر خزان چون یک غزل می‌خوانم.
že v Perském zálivu končil. Akorát se můžeme podívat jenom už na západ slunce nad Perským zálivem a ve 8 hodin vyrážíme směr Soussy. Už se vlastně vracíme domů. Přes noc jedeme a vracíme se vlastně domů. ای بهترین الماس ها ای خنده های روشنت آواز خوب یاس ها ای کوه ساکت و صبور ای گریه‌ات بغض زمین از پشت اشک آینه باغ بهارم را ببین باغ بهارم را ببین ای مادرم آینه‌ام سر تا به پا میخواهمت در هر شکفتن هر خزان چون یک غزل میخوانمت ای مادرم آینه‌ام سر تا به پا سخت نفس کشیدنم تو سرزمین بی کسی ابر و غم و یاد نگات من و شب و دل و پسی کجاست روزایی که فقط